يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. خب این آیه شریفه یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. این لعل شاید تقوا پیشه کنید، این به معنای امیده، یعنی امید این هست که این اتفاق بیفته. خب در مورد خدای متعال امید معنا نداره، خدا عالم به سر و خفیات و همه چیز، امید معنی نداره. بنابراین مراد این است که این ماه رمضان را، این تشریع الهی را قرار دادیم تا زمینه‌ای باشد، بستری باشد برای رواج تقوا. خطاب هم لعلکم تتقون، خطاب به عموم است، یعنی بین شما مردم تقوا رواج پیدا کن. ماه رمضان بنابراین ماه رواج تقواست. تقوا یعنی چه؟ تقوا اونطوری که در ترجمه ها رایج شده درست هم هست، یعنی پروا کردن. در تعبیرات معمولی ما ملاحظه کردن، میگن فلانی ملاحظه فلانی رو داره، شما ملاحظه فلان کس رو دارید. پروا یعنی این، پروا کردن، ملاحظه کردن، این معنای تقواست. اتقوا الله یعنی ملاحظه خدا رو بکنید، پروا داشته باشید از خدای متعال. یک خط مستقیمی به شما نشان داده است در این حرکت عظیم حیات بشری که محفوف به مشکلات، مثل زمینی که فرض کنید این گوشه اون گوشش مین وجود داره در زمین، یه راهی رو باز میکنن، یعنی این راه سلامت، راه امنیت، از اینجا برید. صراط مستقیم این ملاحظه خدا. اتقوا الله یعنی حواستون باشه از این راه منحرف نشید، کج و راست نشید، گرفتار خواهید شد، مشکل براتون درست میشه. اگر از این راه رفتید اون وقت نتایج خوبی به دست شما خواهد رسید. اون نتایج را هم خدا در قرآن مکرر در آیات متعدد قرآنی بیان کرده. لعلکم ترحمون، اتقوا الله لعلکم ترحمون، رحمت الهی. لعلکم تفلحون، فلاح، فلاح یعنی رستگاری. اگر تقوا بود رستگاری برای انسان پیش میاد. لعلکم تهتدون، در بعض از آیات هست تقوا موجب هدایت. وقتی تقوا پیشه کردید مشکلات، کوره راه ها از جلو شما عقب خواهد رفت، راه درست برای شما روشن خواهد شد.